بچه‌ها این لوگویی که رو صفحه می‌بینید مربوط میشه به موضوع ویدیو امروزمون که این رو برای من ارسال کردن. گفتن که واسه ما یه لوگویی بساز که صورتی باشه، عکس اون بچه کوچولو اون بالا که گوگلیه هم اونجا باشه و کلا اسم پیجمون هم گوگلنده. بریم تو کارش. خب برای ابتدای کار با ابزار پن یا حالا خط شیپ این قسمت رو یه خط وصل میکنیم و بقیه کار رو با ابزار پن و شیپ دایره در میاریم. من ویدیو رو میذارم رو دورتون چون به نظرم نیازی به توضیح نداره. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشین. مرسی. اینم از پایان لوگو. چطور شد؟ نظرتو واسم کامنت کن.